اللهم صل على علي بن موسى الرضا المرتضى. اللهم صل على علي بن موسى الرضا المرتضى الإمام التقي النبي وحجتك على من فوق الأرض ومن تحت الثرى الصديق الشهيد صلاة كثيرة تامة زاكية متواصلة متواترة مترادفة كأفضل ما صليت على أحد من أوليائك كأفضل ما صليت على أحد من أوليائك صلواتك. چون ضبط تلویزیونی دیرتر بازی إلهي أجرني من أليم غضبك وعظيم سخطك يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا جبار يا قهار يا غفار يا ستار نجني برحمتك نجني برحمتك من عذاب النار يا إله الكون أدعو من فؤاد مكمدي ولعفو منك أرجو ظرف يومي وغدي بك يا مولاي أنجو من حضيض أو هدي فأغث يا رب واعفو وأجرني سيدي فأغث يا رب واعفو وأجرني سيدي
الله الله يا الله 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 يا الله جل الله يا الله يا الله يا الله يا الله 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 يا الله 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 يا الله جل الله يا الله يا الله يا الله يا الله ستایش کنم من تو را آنچنان که نیکان و پاکان بگویم همان بدان سان ستایش کنم ای رهی که باشد سزاوار تو ای کریم سلام و ستایش همه سوی ما به لطفت بفرما قبول ای خدا سلام و ستایش همه سوی ما به لطفت بفرما قبول ای خدا مرا ساز با رحمت خود غریب پذیرای همدم تو باش ای معین مرا ساز با رحمت خود غریب پذیرای همدم تو باش ای معین که ما را به راحت هدایت کند به تومار جرمم عنایت کند که ما را به راحت هدایت کند به تومار جرمم عنایت کند به بخشش و بخشایشت ای خدا ز جرم و گناهم تو فرما رها به بخشش و بخشایشت ای رها ز جرم و گناهم تو فرما ذکر تو که تو پاکی و خدایی نروم جز به همان ره که تو همه درگاه تو جویم همه از فضل تو پویم همه توحید تو گویم که به توحید سزایی همه توحید تو گویم که به توحید سزایی در رحمت و مغفرت بهر ما تو بگشای از لطف خود ای خدا در رحمت و مغفرت بهر ما تو بگشای از لطف خود ای خدا
تو بگشای از لطف خود ای خدا، تو بگشای از لطف خود ای خدا.